خب چگونه از یک برنامه 6 تا داشته باشیم؟ یعنی از یک فیسبوک 6 تا، از یک واتساپ 6 تا. خب این فیسبوک که در اینجا میبینی یک فیسبوک است، یک فیسبوک لایت، دو تا است. ما میخوایم میره تا 6 تا بالا ببریم. شما میایین اولین کاری که میکنین این برنامه را به نام تو اکانت است، اما میره چی میکنین؟ اینستال میکنین از پلی استور. باز اینجا ایره تو پچق کرده میسین، میبینین که دسکتاپ آیکن ایره میزنین. خب ایره پس شروع میگین گو تو دسکتاپ میگین، میایین آلی ببینین که چند تا شده. اینه اینجا هم یک تا، دو تا هم اینجا، سه تا شد. پس دوباره میایین ده همه جا. خب ما به طرف اپلیکیشن اینفو رفت. خب دوباره بک میکنم. اینجا میایین علامه مثبت را کلیک میکنین. باز اینجا میایین اینی فیسبوک لایت انتخاب میکنید. تو حالا ببینید که اینجا یک لایت دیگه هم آمد. ایره تو چیک میکنین، باز دسکتاپ آیکن میگین، باز شروع میگین. حالا بیاین که قطعی چند تا شد. خب دو تا، خب دو تا، اینی هم سه تا، این هم 4 تا. این دیگه آمده. دو تا اینجا، دو تا اونجا، چند تا شد؟ 4 تا شد. بعد از اون میایین اینجا، میایین که پرل اسپیس اینجا بیاین. این برنامه را از پلی استور دانلود کنین. بعد از او وقتی تو کردین اینجا میایین این اپ با میزنین. اینجا میایین یکی اینی را انتخاب میکنین. خب قطعی از 5 تا شد. یا پایین میایین چی میکنین؟ خب فیسبوک را پیدا میکنین. خب فیسبوک دیده نمیشه. خب قطعی از شد 5 تا. خیلی تو میگیرین، تو میکنین. این قطعی از 5 تا شد. پس دوباره میاییم که فیسبوک که کلام فیسبوک نشان میده یا نمیده. قطعی از 5 تا شد و دیگه هم خب اینجا نشان نداد، اما خیره. خب اینجا ایمو و کروم از هر کدامش انتخاب کنیم میشه. خب 5 تا شد. خب بعد از میین دبل اسپیس لایت باز میکنین. اینجا ایره انتخاب کردین، میین کریت شارکت میگین. این قطعی از 6 تا، قطعی شد 7 تا. بیاین امیره آلی حساب میکنیم که چند تا شده. 4 تا فیسبوک اینجا و 2 تا هم اینجا، 6 تا. یعنی میبینین که از یک فیسبوک چند تا جور کردیم؟ 6 تا. همین 6 تا رو همزمان میتونین استفاده کرده. و بغیر از فیسبوک هم شما میتونین از دیگه برنامه هم استفاده کنین. 6 تا 6 تا. یا این اول میایین تو اکانت، اینجا میایین این علامه مثبت کلیک میکنین. اینجا میایین میگین که برای من تلگرام چیکو دو تاکو. اینه اینجا میگیرین تو چقدر میسین، میگین که دسکتاپ آیکون شروع میگین. میگین که اینجا تلگرام چند تا شده. اینه یک تا اینجا و یک تا هم. خب اینجا دو تا اینجا. خب دو تا باز یعنی پرل اسپیس دو تا میکنه. این دو تا 6 تا میشه. خب ما کلش یک تا چک نمیکنیم چون ویدیو طولانی میشه.
شما میتونید همین قسمی از هر برنامه 6 تا استفاده کنین. خب تشکر از تماشای این ویدیو. خب برای ویدیوهای بیشتر با چینل فایز میدیا که چینل یوتیوبی ماست در اونجا مراجعه کنین و سوالات پیشنهاداتتون را در بخش کامنت برای ما بگوین و هر تکنیک که شما میگین ما برای از او یک ویدیو جور میکنیم بخشتان. تشکر. با تشکر از تماشای این ویدیو. چینل ما را سبسکرایب نموده و علامه زنگوله را فشار دهید تا هیچ یک از ویدیوهای ما را از دست ندهید. اگر این ویدیو خوشتان آمد ویدیو را لایک نموده با دوستانتان شریک سازید. تشکر.